الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظیم. در گذشت مرحوم عمران که فرزند عزیز سردار حاجی خوبیار خان شواتی طرفا و طرف جمع حضار برادران شعبخش حاجی الله نظر بقیه معتمدین و ریشسفیدانی که تشریف دارند تسلیت بشین. امیدواریم که الله تبارک و تعالی مرحوم جوان جهاد در بهشت برین قرار بدند و شعاعی و شما تمام خطان در گذر بفرمایید و الله ذوالجلال به همه ما شما توفیق بدن که برای سفر دائمی و سفر اخروی و سفر ممتد و طولانی آمادگی داشته باشند. این مرگ راه حق از جوان و کودک و خردسال و بالاخره پیرمرد به هر شخصی که لحظه برسید آن لحظه تا دیگه اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون. هر لحظه ای که برسید انسان شاء لحظه و دیگه پدودیب ندارید. آن چیزی که یه مرگان واقعا برای ما شما و یه سفران دوستان و عزیزان به سوی آخرت پیامی که برای ما شما دارند همین مروچه همین هیچ روچه نه این که چندین نفر اعلان تشییع جنازه و یه مسائل مبیتن. یه پیام مهمی که برای ما شما دارند یشین که آمادگی برای سفر آخرت، آمادگی برای سفر طولانی، گردآوری اعمال و ثواب و کارهای خیر و توبه و استغفار و بررسی و تی اعمال یه پیام برای ما شما داریتن. امیدواریم که الله تبارک و تعالی مرحوم جهاد در بهشت برین قرار بدند و بازماندگان اجر و صبر عنایت بفرمایید. چیزی که بسیار مهم و قابل تقدیر انتن همین به هر حال تعزیت و غمخواری و بالاخره شریک در غم و شادی انتن. ما شما الحمدلله مسلمانن بعد شاعین بلوچن یه بلوچ آداب و رسوم و فرهنگ داشته که بالاخره هم صله رحمی دیدار بینی هم شریک غم شریک شادی شریک تعزیت و یه مسئله بسیار ارزشمند و یه فرهنگ دینی و اسلامی و عرفی و بلوچی باید زندگی بیتن. شرکت در غم شرکت در شادی تعزیت رفت و آمد دیدار بینی و صله رحمی و آن چیزی که ما شما را جمع کرده همه اسلام و همه قرآن که بالاخره یه برادران و دیگر براسان و وارثان شمناطق دور شمناطق نزدیک تشریف یارند بالاخره برای اظهار همدردی برای اظهار غمخواری و شریک غم بودن و باعث تسلی برای بازماندگان و برای ایشی یک چیز بسیار ارزشیه و ایش را باید ما شما تقویت بکنن. یه دید و بازدید و رفت و آمده و یه تعاون و همکاری اسلامی و برادری اسلامی و دینی و یه تعاون در بقیه مسائل اجتماعی هم بالاخره جای درگیری حساس شدید بنبستی پیشید. تمام بلوچان ریش سفیدان علماءان بسیج بیانتن برای خونساکنگی توطئه برای ایشی که مشکلات و اختلاف حل بیانتن و یه حرکت بسیار زیبایی که الحمدلله اگر مدت به شکل دیگه بوده هنو در شکلگی در بلوچ و بلوچستان تا مشمول کشور تا مشمول محیط تا به جای لطف و سپاسگزاریش الله ذوالجلال انت امیدواریم که الله تبارک و تعالی توفیق داد به ما شما که بالاخره وتی اعمالنا درست بکنن برای سفر آخرت طولانی بکنن و من شوتی طرف به هر حال تقدیر و تشکر کنم واقعا شبراس وارثانی که زی مروچی یا دارن تشریف یا ما شما تمام اعضای یک خانواده این و ایشی محبت و صفا و صمیمیت و برادری و اخوت اسلامی و دینی بلوچی در میان ما شما بیشتر کن و لازم این که باید بیشتر بیتن انشاءالله تا شیاطین انسی و جنی معیوش بیانتن و ابلیسی که ما شما تا دم حیات قسم وارت تعقیب کنه آی وتی اهداف مرسیتن و اقول قول هذا و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.